سلام علیکم، چطورین؟ خوش اومدین به یه ویدیوی آنباکسینگ خیلی جذاب برای همه دخترها. این ویدیو یکم طول کشید تا وسایلش انتخاب بشه و راجع به تک تکشون تحقیق کنم، ولی فکر میکنم یه خروجی خیلی عالی داشته باشه. گشتم تمام لوازم آرایشی ارزون دیجی کالار پیدا کردم که اکثرش هم برندهای ایرانی هن و قیمت مناسب ترین و با کیفیت ترین رو انتخاب کردم. بریم که با هم بازش کنیم ببینیم آیا لوازم آرایش ارزون کیفیت خوب و قابل قبولی دارن یا نه. قبل از اینکه شروع کنیم حتما چنل رو سابسکرایب کنین که دیگه بالاخره 10,000 نفر هم شدیم، که هرچه زودتر این خانوادهمون بزرگ و بزرگتر بشه. لایک و کامنت هم فراموش نشه. بزن بریم. ایده ویدیوهای بعدی هم با شما که دوست دارین چه آنباکسینگی داشته باشیم، مثلا چه مدل ویدیویی باشه، و اگر این مدل ویدیو رو هم دوست دارین که بگین مثلا ارزون ترین از هر کاتگوری رو پیدا کنم و بیام که با هم بررسیشون کنیم و ببینیم آیا ارزش خرید داره یا نه. میدونم که لوازم آرایش رو همه تون دوست دارین و حسابی هم خرتین، و همین اینو انتخاب کردم. برای خودم هم خودش جذابه، با اینکه تقریبا هیچی احتیاج نداشتم لوازم آرایش، ولی گفتم بذار بگیرم با هم نقدشون کنیم. همه چی هم سعی کردم باشه که یه آرایش کامل بشه. اگر دوست داشتین بگین که اصلا آرایش کردن با همه این لوازم آرایش هم براتون بذارم. خودم واسه تک تک آیتماش ذوق دارم، مثل همیشه اسم و قیمت و ایناش هم براتون اینجا میذارم که شما هم راحت بتونین پیدا کنین. یه تینت خیلی ارزون پیدا کردم. اولش فکر کردم اصلا خب فیکه، به خاطر اینکه 80 خورده بود، اصلا فکر نمی‌کردم 80 تومن تینت داشته باشین. قبلا همون تینت اتودو گرفته بودم که اون حدود فکر کنم 300 باشه الان، البته که دیجی کالا داشت 100 تومن، فکر نمی‌کنم اونم اورجینال باشه. بعد رفتم کامنتاشو خوندم و اصلا راجع برندش سرچ کردم، برندش گابرینیه، فهمیدم که نه این برند اصلا یه برند ترکه و هایگوبی نیست، کلا یه برند ترک خیلی قیمت مناسبه، ولی واقعا مثلا 83 تومن به لیرم بخوای حساب کنی خیلی ارزونه. نمیدونم واقعا، باید ببینیم کیفیتش چجوریه، هم روی صورت هم روی لب باید تست بشه. پکیجینگش که خیلی شبیه همون تینت اتوده، ولی من رنگ تقریبا گیلاسی طوریشو گرفتم، ولی چقدر رنگ داشت، یعنی اگر کیفیتش خوب باشه حتی رنگای تیره تر و نمیدونم حالا همش قرمز اینا نمیشه، قهوه طوری اینا هم داشت. اگر خوب بود بقیه رنگاش هم ما هم تست میکنیم. اپلیکاتورش که این شکلیه، بوشو دوست ندارم، خوشبو اصلا نیست، رنگش قرمزه، خیلی هم به نظر آبکی میاد، ولی خب حالا باید تست کنیم روی لب. حالا من به عنوان گونه از دستم استفاده میکنم، ببینیم برای گونه چه شکلی میشه، چون الان آرش دارم، ولی تینت زدن دو دور به خدای سخته. خوشگل شد نه؟ من که خیلی هم من ازش نزدم، ولی یه کوچولو نوچه، بد نیست. ولی من خیلی دوست دارم رو لب امتحانش کنم، یعنی مثلا اینجوری بزنم روش برق لب بزنم برم چجوری میشه. خب این الان خشک شد، ولی این وسطاش که خیلی ضربه زدم رفت، رو باید روی پوست امتحانش کنیم، ولی قیمتش خیلی مناسبه، یعنی با اختلاف از بقیه تینتا خیلی ارزون تره. دوست دارم یه کوچولو اینجا بزنم، البته وقت لکشه تا آخر ویدیو زش میشم ولش کنم. آیتم بعدی به نظرم یکی از کشفیاتمه، مثلا انقدر که خوشحال شدم اینو پیدا کردم، ضد آفتاب دور چشم، اونم از نوع رنگی، یعنی میشه به جای کانسیلر استفادهش کرد. بچه ها قیمتش هم خیلی مناسب بود، یعنی از خود کانسیلر ارزون تر بود. حالا برق میزنم و اگر این پوشش داشته باشه خیلی خفن میشه، یعنی من خیلی وقته که اصلا ضد آفتاب میزنم رنگی به جای کرم بود، دیگه کانسیلرم اونجوری میتونم حذف کنم و هم از پوستم محافظت میشه هم خب آرایش میشه دیگه. SPF 30 و برندش رو من تا حالا نشنیده بودم، آیسوله، و تا جایی که یادمه رنگ های مختلف نداشت، بکنم تک رنگ بود. ایوان رنگش هم به نظر خوبه، واقعا بچه ها
خیلی خوبه. من فکرم خیلی رقیق باشه. وای ایول، میبینی چه یه کوچولو یه نقطه من ازش زدم، خیلی خوشم اومد. من تا حالا اصلا ضد آفتاب دور چشم نگرفته بودم، دنبال همونم بودم که اینو پیدا کردم. با یه دونه مدل معمولی بدون رنگشم بگیرم بعدن. اگر دوست داشتین این سبک ویدیو که ارزون ترینا رو میخرم برای وسایل روتین پوستی هم داشته باشم، اگه دوست داشتین بگید. یه عالمه تازه میبینی بلندش کردم، باز پوشش خوبی داره، حجمش هم خوبه، این خیلی به صرفه است. ایول ایول، حالا باید روی چشم امتحان کنیم، فیکسش کنیم، قشنگ ببینیم خوشگل میمونه یا نه. مخصوصا برای منی که 10 ساعت 12 ساعت سر کارم، آیا موندگاری داره یا نه. و از برند گابینی یه محصول دیگه هم دارم که اینم باز به نظرم خیلی پکیجینگ خوبی داره. هایلایتره، پک ستایی هایلایتره، شبیه بنفیت و اینا پکیجینگ زده. نه ببین، اینو انتخاب کردم گفتم برای سفر چیز خوبیه، چون هم میشه از توش هایلایتر در برد، هم به عنوان سایه استفاده کرد. خودم هایلایتری که دارم پلت بزرگه و تنوایده، اونو نمیتونم با خودم خیلی سفر ببرم، ولی این جنس پکیجینگش هم خوبه، آینه هم داره، با این قیمت واقعا خوبه. یه دونه رنگاش رو امتحان کنیم، چه رنگ خوشگلی هم هم. این ستا رنگشه، این روشنه، هم برای گوشه چش خوشگل میشه، هم برای هایلایتر. این دوتایی دیگه هم باز برای سایه به نظرم خیلی قشنگ میشه. حالا باید زد رو پوست ببینی چجوریه، ولی به نظرم خوب میاد. باورم نمیشه انقدر این ویدیو داره موفقیت ها میره جلو. ای ولی این اصلا مامان آینه همیشه با خودم خواهم برد، به درد میخوره. خب ببینیم دیگه چی کشف کردیم. آها، به جای کرم پودرم، چون سعی کردم همه چیزایی که مثلا دارم برای آرایش احتیاج داره رو بخرم، که اگه خواستم ویدیو آرایشی هم ازش داشته باشیم کامل باشه دیگه، همش از این ارزونا باشه. این چیه؟ ضد آفتاب رنگی نئودرمه، که قبلا توی ویدیو آرایشی من بهتون نشون دادم، چیزی که اصلا خودم از پارسال خریدم، انقدرم که غلیظ و خوبه از پارسال تا حالا. پارسال تابستون یعنی زدم، اصلا تابستونم باز دارم ازش میزنم. ولی مشکلی که من با قبلیه داشتم بود که برونزه بود. الان زدم یه کوچولو تیره تر از رنگ پوست خودمه، برای همین رفتم یه رنگ دیگرش رو گرفتم، گفتم حالا شاید اون مناسب تر باشه واسه پوست من، ولی خیلی کیفیتش عالیه. اینو شک نکنی، قبلا جوابش رو پس داده. اگر میخواین جایگزین کرم پودر یه ضد آفتاب فولکاور خوب بگیرین و قیمتش مناسب باشه و همیشه بتونین شارژش کنین، اینو من بهتون پیشنهاد میدم. حالا اسم رنگش و اینا رو که براتون مینویسم، اسپیتش هم تازه 50، سایزش هم انقدره. امیدوارم که این رنگش خوب باشه برای من. ببین رنگش خوبه، ولی اینه، شما یکم دارین روشن‌تر می‌بینید مختار نوره. رنگش رنگ خودمه، ولی احساس میکنم پوشانندگیش کمتر، نمیدونم شدم توهم زدم، احساس میکنم تیره خیلی فول کاوره، ولی این کاوره مثلا لایت میدیوم داره، نمیدونم باید رو پوست بزنم. پوست بزنم میفهمم، چون این یکی رو خیلی وقت دارم استفاده میکنم، ولی بعدم نمیدونم. رنگش که خوبه، اگر شما هم تو مایه های پوست منه رنگ پوستتون، این مدادتون میخوره. سه تا مداد گرفتم که باهاش هم برای ابرو هم برای چشم آرایش بکنیم. چهار تا مداد گرفتم، هم برای لبم گرفتم. همش خیلی مدادای قیمت مناسبی بود، یعنی مثلا 20 خورده ای 30 تومن نبود. امیدوارم که مثلا خیلی فیک و اینا نباشه و ضرری نداشته باشه. نه چیز داره، پروانه بهداشت داره، ایرانیه. ایول خیلی قیمتش عالی بود. برای ابرو اینو گرفتم که برندش کالیستا بیوتیه. من خودم بهتون گفتم سایه ابرو استفاده میکنم، ولی سایه ابرو قیمت مناسب و اونجوری که میخواستم پیدا نکردم، گفتم حالا برای اون ویدیو از مداد ابرو استفاده کنم. من یه رنگ قهوه تیره گرفتم، حالا مشکی هم نیست، باز اینم شما دارین یکم روشن‌تر میبینید. خب باید تو ابرو ببینیم چه جوریه.
ولی نرمی و سفتیش به نظرم مناسبه، مداد چربی هم نیست چون برای ابرو نباید چرب باشه. و به حرف شما گوش کردم، مداد سفید و مداد کرم گرفتم. یکیتون گفته بود که داخل چشممو مداد سفید یا بژ و اینا بزنم میشه، منم گرفتم اصلا امکان کنیدم قیمتش هم مناسبه، دوتاشو گرفتم که این کدوم بهتر میشه، چون احساس کردم شاید کرمه مثلا تیره باشه، خیلی روشن نباشه، جواب نده. این کرمه به درد جاهای دیگه هم میخواد، فکر کنم این خیلی معلوم نشه بچه، ولی میبره چی خوبه اگر به درد داخل چشمم نخوره، برای زیر ابرو خط انداختنش یا مثلا رژ لبی که میخوای دورش رو صاف و صوف کنی و مخصوصا رنگای تیره، این به درد میخوره. حالا این هم با هم استفاده میکنیم. و سفیدم اینه، سفید برای خط چش گرافیک اینا هم باز به درد میخوره. این هم باز همون برن ایرانی است، کیفیتش خوبه، ولی بچه ها مداداش سفیدش هم خوبه، رنگ دهیش خوبه. نه واقعا خوشم اومد. اگه دوست داشتیم پارت دو هم داشته باشه این ویدیو بگیم، تعارف نکنیم، چون من خودم هم خوشم اومدم. اینم برای لب گرفتم، البته که رژ لبم گرفتم، ولی خب گفتم یه خط لبم داشته باشیم خوبه. چه رنگ قشنگی، ای و این همون رنگ هست که هم با رژ نود و قهوه‌ای و اینا میتونی استفاده کنی، هم تیره تر. نی خیلی رنگش نازه و رو لبم ببینیم، ولی تا اینجای کار خیلی هم گشتم واسه مداد لب که یه رنگ خوب پیدا کنم، آخر اینو گرفتم و واقعا خوب بود. نه بای کلا، یه میکاپ آرتیست درون دارم من مثل این که چیه؟ اوه کانتور گرفتم، خودم کانتور پودری همیشه میزنم. اینو توی اینستا دیدم یکی خیلیش ازش تعریف میکرد، کانتور برند شونه، ایرانیه و چیزه بگو چربه، کرمیه. من خودم خیلی استفاده از کانتور چرب برای مثلا فکر میکنم سخت‌تر باشه از کانتور خشک، چون این بلند کردم میخواد دیگه، ولی در آخرم فکر کنم طبیعی تر باشه. حالا باید استفاده کنیم ببینیم. خودم اینش سفته، اینو خیلی ذوقشو دارم چون نداشتم. خب کجا بزنیم بچه، خیلی خوش رنگی به عنوان کانتور اینه، نه زیادی تیره است نه زیادی روشنه، فکر کنم برای کانتور بینی و اینا خیلی خوشگل بشه. پرایمر هم یک عدد پرایمر مای داریم، مای نسبت به قدیم فکر کنم محصولاتش بهتر شده واقعا، این شکلیه. فکر کنم هم چند مدل پرایمر داشت، حالا من که کرم بود نمیزنم، ولی بدم نمیاد یک پرایمر ایرانی تست کنم چون حالا تست نکردم. اصلا این مدله ژله‌ایه، حالا من منافذم به اون صورت ندارم، ولی اگه بخوام بزنم برای دوام کرم پودرم مثلا میزنم که مهمونی جایی بخوام برم بهتر بمونه و خب صافتر و خوشگلتر بشه. ما با همون ضد آفتاب تستش میکنیم دیگه. دوتا چیز خیلی هیجان انگیز دارم، این روژا و یا همون برق لبای کالیسا، خودش اسمشو می نویسه روژ ولی لیپ گلاسه، یعنی توی دیجیکالا نوشته روژ لب ولی حتی روش می بینم که نوشته لیپ گلاس. ندیدم تا حالا برند ایرانی این همه رنگ لیپ گلاس داشته باشه و این برای برند کالیسا خیلی رنگ بندی داشت. من دوتا طیف مختلفشو گرفتم، یه دونه نود و یه دونه صورتی، و خودم این تابستون خیلی فاز برق لب و اینا بودم، یعنی الان زدم خیلی حس تابستونی و خوبی بهم میده. توی مثلا زمستون بیشتر فاز رژ لبای مات و اینا هم، ولی تابستون سنگین میشه اونا و اصلا نمیشه عرق بکنی و اینا خراب میشه، ولی به نظرم اینا خوشگل‌تر میشه. و پکیجینگ های کالیستا رو من کلا دوست دارم، البته که رو عکس خانم چیز دیجیکالا خورده ولی خوشگله. خط چشم قیمت مناسبم بچه، اگه خواستین حالا من میذارم عکسشو، ولی خودم نگرفتم چون واقعا داشتم خط چشم دوتا دیگه، هی تمام گفتم من بریزم بره بعدن، نگرفتم. خط چشم کالیستا خیلی خوبه. خب این چقدر زیباست، این یه رنگشه، اینجوری آدم میبینه شکل لیپ گلاس نیست، ولی اینا خیلی ترند شده، ویدیو زیاد ازش دیدم.
ببین پررنگ که بزنیش دست میبینی انگار روژه، ولی واقعا روی لب اینجوری نیست، حالت گلاسی داره، صورتی کالباسی خوشگلیه، من خوش آمد از رنگش. و این یکی هم همون نوده است. اول فکر میکردم این صورتی یکم مثلا باربی توری بشه، ولی از این رنگای صورتی شیک و خوشگله، خیلی خوبه. این یکی شاید یکم برای من روشن باشه، حالا بستگی به رنگ پوستتون داره، ولی خوش رنگه، همین جوریش رنگ خوش رنگه. باید روی لب بعدن امتحان کنم ببینم آیا واقعا کم رنگه یا نه. اونم خیلی نازه، چه خبر شد دستم. اینه نمونی، خیلی روشنه، شاید به مثلا رنگای سفید بیشتر بیاد. یه دونه هم که از این پدای آرش پاکون گرفتم که اینو خب احتیاج داشتم گرفتم، ولی چه کار مسخره‌ای هم کرد دیجیکالا، حواسم نبود، چیز بود، تحویل فروشنده بود، یعنی واسه این یه دونه من دو سه برابر قیمت خود این پده پول پیک دادم، ارسال فروشنده بود، بعد پیک اومد، فکر کنم از پست اومد، فهمی یه دونه رو برام آوردن، خیلی مسخره بود، نمی‌دونستم اینجوریه نمی‌گرفتم. و آخری، نه دو تا دیگه مونده، وایس. این یکی هم که به نظر من قیمت مناسب ترین و بهترین پودر فیکسیه که آدم میتونه بگیره، مال خودم چون تمام شده بود اینو گرفتم، فلورماره، چند سال دارم ازش استفاده میکنم، بیرنگش رو من میگیرم که بهتره، هم برای زیر چشم میتونین استفاده کنین، هم برای روی پوست. ایرادی که داره، من میزنم میام جلوی رینگ لایت میشینم یکم سفید نشون میده، این تو حالت عادی اینجوری نیستا، ولی ممکنه خب تو عکس و اینا هم این حالت رو داشته باشه، ولی من خیلی ازش راضیم، موندگاریش عالیه و این حجمش برای من قشنگ یه سال کار میکنه، با اینکه من هر روز زیرچشم میزنم، پس خیلی به صرف است دیگه، با 400-500 تومن یه سال پودر فیکسه، خب خیلی خوب دارین. محصول های کشور ترکیه هست اگر نمیدونین فلورمار. و آخری هم محصولی که باز همیشه خودم استفاده میکنم، الان نمیدونم چند سال فکر کنم، ژل ابروی برند بریستونه که یه برند ایرانیه، ولی واقعا در حد خارجی خفنه، خودش توش یه دونه از این اسپولیای ابرو داره. و اینم از ژل، و اینم از ژلشه، حجمش انقدر، و خیلی ژل ابروی خوبی، اگه دنبال یه ژل ابروی خوبی امتحانش کنین. قبلا از سایتش فقط میشد سفارش داد، ولی الان توی دیجیکالا هم چند وقته که موجود شدم، ولی از سایتش میگیری ارسالش رایگانه. اینم از این، امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه، خداییش من خودم اصلا انقدر انتظار کیفیت از این محصولا نداشتم، البته که الان نسبی امتحان کردیم، تا روی صورت نره مشخص نمیشه، ولی تا اینجای کار خیلی موفقیت آمیز بود. امیدوارم که شما هم خوشتون اومده باشه و مهمتر از همه به دردتون بخوره. برام بنویسین دیگه اگر دوست داشتین ویدیوی آرش کردم با این محصول ارزونم داشته باشین، بگین که زودی ضبطش کنم. و مثل همیشه مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین، ممنون میشم اگه برام کامنت بذارین و باهاتون در تعامل باشم. سخته که آدم فکر کنه همینجوری داره با دوربین صحبت میکنه، ولی وقتی من کامنت میذارین انگار که با دوستام صحبت کردم و یه چیزایی براتون تعریف کردم. و تا ویدیوی بعدی و آنباکسینگ بعدی، خدا بس.